درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم. به کارگاه شمعسازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم آموزش شمع ژئود هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. ژئود سنگ توخالی گرد یا بیضی شکل هست که دیواره های این سنگ از بلور تشکیل شده. برای درست کردن چنین سنگی که من میخوام شمعش رو بهتون آموزش بدم، از پارافین نخل استفاده میکنم، چون نخل همینجوری که نگاه میکنین کاملا حالت بلوری شکل داره. برای داخل حفره از پارافین ژله‌ای استفاده میکنم. رنگ ها که من از رنگ مشکی و بنفش دارم استفاده میکنم. میتونین از خود دیواره شمع، یعنی همون دیواره‌ای که حالت سنگی داره رو میتونین قهوه‌ای یا رنگ های دیگه استفاده کنین. چسب بینده برای پارافین ژله‌ای که من میخوام ریز ریز و خورد خورد باشه میتونم از این قالب، یعنی من این قالب رو دارم میخوام از این قالب استفاده کنم که بتونم بعد از اینکه خوش شد بردارم و تیکه تیکش کنم. برای درست کردن قالب خود همون ژئود، شمع ژئود، از فویل آلومینیوم استفاده میکنیم که این فویل آلومینیوم باید نازک باشه. نگاه کنین خوب، یعنی کلوف نیست، میخوایم بگیریم باید نازکش رو بگیریم. ابتدا برای شروع کار این نخل وکس رو میذارم به طریق بنماری که ذوب بشه. برای درست کردن شمع ژئود نیاز به قالب خاصی نیست. شما فقط کافیه یه دونه کاسه، حالا میتونه این کاسه جنس سرامیک، چینی یا چوبی یا هر چیز دیگه ای باشه، گرد باشه یا بیضی شکل باشه و اینم فویله. خوب نگاه کنید. خب حالا برای شروع کار ابتدا فویل رو به صورت مربع من میبارم، یعنی یه فرض میکنم که این هیچ ابعاد خاصی نداره که بخوایم سانت بزنیم، یعنی شکل مربعی من این فویل رو بر میدارم و با قیچی اینو برشش میدم. این فویل خیلی نازکه و شما میتونید به راحتی اینو تا کنین و ازش استفاده کنین. ببینید الان من اینو از وسط نصفش میکنم، تا میکنم به لبش و اینم دوباره یه تای دیگه میزنم طوری که یک مربع در میاد. نگاه کنید، اصلا نیاز به این نیستش که حتما لبه هاش مساوی باشه یا صاف باشه. بعد اینو داخل این کاسه میذارم و با دستم فشارش میدم تا شکل اون کاسه داخل این فویل در بیاد. بعد اینو از داخل کاسه در میارم. لبه های کار رو نگاه کنیم به چه صورتی شده. به سمت بیرون خمش میکنم. سعی کنین که این حالتی که روی فویل شما دارین ایجاد میکنین حالت دفرمه در بیاد، یعنی حتما نباید صاف و یک شکل و قشنگ در بیاد. الان خوب نگاه کنین ببینید بالا و پایین داره لبه های کارم. میذارم دوباره داخل کاسه و خوب فشارش میدم. وقتی که خوب شکل گرفت این از داخل کاسه در میارم. این الان شد قالب اون شمعی که من میخوام درست کنم. اینجا 2 تا قالب از این شمع ژئود اینجا هستش که من یکی از اینا رو انتخاب میکنم و شمع امروز رو داخل یکی از اینا آموزش میدم که هر 2 تا اینو داخل همون کاسه درست کردم. نخل وکسم یا همون پارافین نخل رو گذاشتم به طریق بنماری ذوب شد. حالا یه مقداری این رنگ مشکی رو داخلش میریزم. شما هم میتونین از رنگ مایع استفاده کنین، هم میتونین از رنگ مکعبی استفاده کنین. من میخوام چون رنگ توسی در بیاد این رنگ رو داخلش میریزم و خوب هم میزنم. رنگ مشکی رو ریختم و داخل پارافین حل شده.
حالا خوب نگاه کنید، یک مقداری رو میریزم داخل این قالب و به این صورت حالت دورانی اینو انقدر میچرخونم داخل قالب که این مقداری که ریختم همه جذب اون قالبم بشه. یعنی سعی میکنم تا قسمت بالا بیاد. چند بار این کار رو همش تکرار میکنم. همون اولین بار که ریختم اینقدر چرخوندم تا همه دور تا دور این ظرف جذبش شد. حالا یکم میمونم که خشک بشه و اون ببنده، بعد مرحله دوم رو دوباره شروع کنم. حتما باید از وکس نخل استفاده کنین. نگاه کنین حالت بلوری شکل داره. مرحله دوم که باز میخوام بریزم، اینجا دست میزنم میبینم این خشک شده و سرد شده و الان باز همون کار رو تکرار میکنم. باز میچرخونم، به لبه های کارم نزدیک میکنم و همینطور ادامه میدم تا اینم جذب بشه. در واقع لایه داخلی این شمعمون حدود 1 تا 2 سانت باید از این وکس نخل داخلش داشته باشه. همینطور ادامه میدم تا کاملا همه جذب بشه. ببینید من یکم میارم بالا تا به این لبه نزدیک بشه. این مرحله دومش بود که ببینید دیگه کم کم داره همه جذب اون مرحله اولش میشه. تا موقعی که میخواد بیاد تا قسمت بالا یک مقدار ممکنه که بریزه پایین، مشکلی نیست که بعد میتونید تمیز کنید این قسمت پایین. اگه نگاه کنید دیگه کم کم داره این تموم میشه. این الان مرحله دوم بود. خب 2 مرحله از کار رو انجام دادم. باز دست میزنم میبینم کاملا خوش شده و دیوارهاش مثل خود سنگ ژئوت کاملا ببینید، نگاه کنین حالت برجستگی و بلوری شکل داره. خب حالا مرحله سوم رو میریزم. دوستان به شما گفته بودم که قطر باید داشته باشه حدود 1 سانت تا 2 سانت. دوباره یه مرحله دیگه میریزم و اینکه اون پارافین، مقدار پارافینی که شما ذوب کردین رو نمیذارین دوباره گرم بشه، همونجوری میذارین همونجا با همون دما میریزین. خب دوستان من اون مقدار پارافینی که ذوب کرده بودم همه رو ریختم. حدود 3 مرحله کار انجام میشه. منتظر میمونم که کاملا خشک بشه. یک مقدار گرمه، سرد که شد اینو از داخل این فویل در میارم. تو این فاصله تا این خشک بشه و سرد بشه پارافین ژلی رو میذارم رو حرارت مستقیم و خیلی کم که ذوب بشه. خب این الان کاملا سرد شده و من الان با کمک قیچی خیلی آروم اینو از داخل این فویل آلومینیوم درش میارم. ممکنه که این مقدار خورد بشه بریزه. اون به خاطر این هستش که این وقتی که تام میشه یه شیارایی ایجاد میشه و اصلا اشکال نداره. چه این اتفاقی افتاد مشکلی نیست. اینو به صورت بیضی شکل هم میتونین در بیارین. یه مقدار این پودر طلا رو میذارم به انگشتم، چون حالت چرب داره کاملا به این انگشتم میچسبه و بعد روی لبه های کارم میزنم که اینو زیباترش میکنه. در واقع این شمع خلاقانه ای هستش که دوستان میتونین
بدون هیچ مشکلی درست کنین و به دوستاتون هم هدیه بدین. خب من برای داخل این شمع ژئود که حالت حفره ایجاد شده باید پارافین ژله‌ای رو بریزم که البته من یه قالبی رو در نظر گرفتم. شما میتونید از قالب یخ هم استفاده کنید. حالا من این قالب شکلات رو داشتم، یک مقدار کمی رنگ بنفش، چون من میخوام این سنگ‌های داخل اون شمع ژئود که حالت بلوری شکل داره میخوام دو رنگ درست کنم. یک مقدار کمی رو میریزم داخل لیوان کاغذی. رنگو کم میریزم، در واقع میخوام کم رنگ و پر رنگ درست کنم. هم میزنم، داخل اینا میریزم. حالا یه مقدار دیگه هم میریزم داخلش و رنگ بیشتری بهش اضافه میکنم که پررنگ‌تر در بیاد. اینو میذاریم که خشک بشه و وقتی که سرد شد و خشک شد از داخل قالب در میارم. فتیله رو آماده کردم اینجا گذاشتم، انتهاش یه اضافه داره که میبرم، بعد با چسب داغ چسب میزنم و قسمت وسط این شمی که درست کردم و خالیه میچسبونم. یکم فشار میدم که خوب بچسبه. حالا اینا رو که داخل این قالب ریختم میتونم جدا کنم. وقتی که جدا کردیم اینا رو به تکه‌های کوچولو برشش میدیم. یه مقدار چسب بینده رو بدنش میزنم، قسمت داخلی و قسمت بالای دیواره، خیلی کم. بعد یه مقدار این پارافین ژله‌ای رو که ذوبش کردم میریزم داخل این حفره و اینو تا رو بدن قسمت بالاش میارم، اینجوری میچرخونم. که میخوام این پارافینای خرد شده رو میخوام بریزم به اینا بچسبه. فقط کافیه که به لبه های کار یه مقدار این پارافین خرد شده رنگ روشن بچسبه. در واقع این وقتی شما میخواین به دیوارهاش اینا رو بچسبونین به همین صورت باید باشه، یه قسمتش کمتر و بعضی جاهای مقدار بیشتر، طبیعی‌تر و قشنگتر میشه. اون قسمت فضای داخلیش که خالیه از همین پارافین ژله‌ای که من درست کرده بودم پررنگتر رو قسمت وسطش پر میکنین. فتیله رو میان قسمت وسط نگه میدارین و بقیه فضا رو از این پرش میکنین که دو رنگ در بیاد. اضافه فتیله هم میبرید. خود بدنه این قسمت بیرون همین شمعتون که رنگ توسی یا هر رنگ دیگه شد میتونین با پودر طلا خوب تزیینش کنید. دوستان عزیز، آموزش امروز شمع ژئود هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید.
تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.